کدوماتون مثل من همین جوری استوریا رو رد میکنید؟ همینطوری میگذارید چون هیچ کدومشون جذابیت خاصی نداره. بهتون چند تا نکته میگم که باید همه اونها رو رعایت کنید که بتونید بین این همه شلوغی این اینستاگرام، اونم توی بخش استوری، موفق ظاهر بشید. مهمترین بخش یک استوری جذاب خود شما هستید. یعنی چی؟ تصویر شما دائما باید داخل استوریا باشه. بیشتر اکثرا باید داخل استوری باشه. چرا؟ چون مخاطب قراره با شما حس خوبی بگیره، یعنی باید با شما تعامل کنه. بعد داخل استوریا شما باید نسبت به اون متن و حسی که میخواید انتقال بدید، اکت و بازیگریتون هم این حس رو انتقال بده. الان مثلا فرض کنید من میخوام راجع به موفقیت حرف بزنم و حس برنده بودن، حس خوشحال بودن داخل صورتم و زبان بدنم مشخص باشه. پس راجع به موضوعی که دارید حرف میزنید، زبان بدن و حسی که دارید انتقال میدید خیلی مهمه. خوشحال هستید، ناراحت هستید، خشمگین هستید، همه اینها توی صورتتون و نوع بازی که دارید داخل اون عکس انجام میدید و اون حسی که دارید منتقل میکنید خیلی تاثیر میذاره. مورد دوم این که داخل استوریاتون و رشته استوریایی که دارید میذارید از ویدیو و عکس ترکیب این دوتا استفاده کنید. خیلی هستن که استوریا رو فقط عکس میذارن یا خیلی هستن که اصلا فقط ویدیو میذارن. این اشتباهه. بعد ترکیبی از این دوتا باشه. پیشنهاد من اینه که برای استوری اول و استوریای اول عکس بذارید و بعد ویدیوها رو بیشتر کنید. اینجوری تنوع استوریاتون هم بالا میره. مورد سوم پیشنهاد من به همه است این که از هوش مصنوعی استفاده کنید. هوش مصنوعی ساخت تصویر. بهش متن میدی به تصویر میده. دو تا هوش مصنوعی هست که من استفاده میکنم. یکی بینگ و دومی لئوناردو. این دو تا هوش مصنوعی جزء از معروفه. من خودم حالا استفاده میکنم. هوش مصنوعی‌های مختلفی دیگه هم هست، اما این دو تا رو من خودم میپسندم. بیشتر بینگو خیلی بیشتر میپسندم. شما با استفاده از تصاویر هوش مصنوعی قشنگ متمایز و متفاوت میشید نسبت به پیج‌های دیگه و تصاویرتون و استوریاتون رنگ و لعاب متفاوتی میگیره. پس از این سه تا نکته استفاده کنید که استوری‌های جذاب‌تر و متفاوتی نسبت به بقیه داشته باشید. این پست رو برای خیلی‌ها بفرستید چون من دیدم که خیلی‌ها نمیدونن که واقعا از چه طریقی باید استوری جذاب بسازن. چون خیلی‌ها واقعا این از خودم سوال پرسیدن که آقا ما استوری میذاریم اما ویوش خوب نیست، یا خود ما هم استوریایی که میذاریم اصلا برای خودمون هم جذابیتی نداره. دلیلش میتونه این موارد ریز باشه، اما بخش طراحی و طراحی یک استوری اونم یه هنری که از این سری برنامه‌ها هم باید استفاده کنید. اما اگه تو شما ابزارهای متفاوتی رو بلد نیستید، خیلی خوبه که این نکاتی که بهتون میگم رعایت کنید و از بقیه متفاوت و متمایز باشید.